سلام سعاد آموزای عزیز، خوب هستین؟ صحتمند؟ خوش آرام باشین؟ دیروز بخیر گذشت؟ در درس دیروز کدوم مشکل نداشتین؟ کارخانه گیتان انجام دادین؟ آه، سه کلمه داده بودم براتان نی؟ کدام حرف خوانده بودیم؟ حرف زال سواد. گفتم سواد ما چند شکل داره؟ دو شکل داره، یکی نیمه و یکی پوره. خب تیم زال یک کلمه بگو. زال مثل زاکر. به سواد بگو. مثل سال. کدام مشکل نیست؟ میایم سر درس جدید ما. درس جدید ما موضوع شیر مادر غذای کامل است. ای چی است؟ این موضوع درس ما است. صفحه 121، درس 25. کتابایتان رو بکشین. صفحه 121 گرفتین؟ نه. تصویر چی میبینین؟ بله، یک مادر است که به طفل خود چی میکنن؟ شیر میتن. دو سالگی شیر میتن. یعنی حتمی است که یک مادر به طفل خود تا 6 ماه اول تنها از چی؟ از شیر خود برش تغذیه کننه، بدون کدام چیز دیگه. بعد از اون میتونه که هم شیر بده هم از غذاهای دیگه استفاده کنه. پس در 6 ماه اول شیر مادر چی است؟ ضروری است. بله، حرفایی رو که امروز میخوانم حرف ژ همانند ز ر نوشته میشه، ولی فرقش ده چی است؟ 3 تا نقطه داره. چی است؟ ژ. بگوین ژ. آفرین. دیگه کدام حرفه؟ حرف زواد. حرف زواد چند شکل داره؟ دو شکل داره. شکل نیمه و شکل پوره. جه گفتم در هر قسمتی که از کلمه استعمال شده هیچ کدام فرقی نداره، یا در اول یا در وسط و یا در آخر، فقط چی؟ یک شکل داره. چی؟ جه. چه رقم تلفظ میشه؟ جه. جه. ما حرف زواد ما گفتم نیمش در اول کلمه و یا در وسط کلمه میباشه، و صوت پور ما در کجا؟ صوت پور ما در قسمت آخر کلمه، مثل فرض. نیمه ما مثل وضو. وضو فرض. برای کلمه جی ما، برای حرف جی ما سعی کنین کلمه مثل جاله، مثل مجه. بله، جاله مجه. من اشاره آسمانی میکنم حرف جی را. خوب دقت کنین، از سمت راست نوشته میشه همانند ر، خط مایل 3 تا نقطه داره. دیدین؟ حالا برتان کلمه حرف زواده سعی کنین میشه 1 نقطه داره، و کلمه زواد آخر نشه میکنم. زواد. دیدین؟ مشکل ندارین؟ میتونن انجام بدین؟ ببینم. آفرین. بله بله. خب میام براتون اشاره زمینی میکنم. اشاره آسمانی رو یاد گرفتین، کدام مشکل ندارین؟ سعی کنین اشاره زمینی. من حرف ژ رو براتون نوشته میکنم. سعی کنین خط مایل 3 تا نقطه در سرش میداشته شد. صدای چی رو میده؟ ژ. آل زواد پوره رو براتون نوشته میکنم. خوب سعی کنین یام زواد نیمه یاد گرفتین؟ انجام بتن ببینم. خب حالا کلمه ایجاره با ما ایجا کنن. یک جا وضو. کلمه وضو. وضو چند بخش شد؟ دو بخش شد. ساده کشی میکنم. و او ز او وضو. وضو اینجا پیش داره نی؟ و او ز او نی؟ پس اثر کنم. کلمه وضو رو براتون هجا میکنم. دقت کنین. وضو.
حالا حرف بندیش میکنم و او ز او. چند حرف شد؟ چهار حرف شد. و ز او و او ز او. دیدین؟ چند حرف شد؟ چهار حرف شد. میایم سر کلمه فرض. هجا میکنم فرض. چند بخش شد؟ یک بخش شد نه؟ صدا کشی میکنم فرز. چند حرف شد؟ سه حرف شد. کلمه ژاله. دقت کنین هجا میکنم ژاله. چند بخش شد؟ دو بخش شد. صدا کشی میکنیم ژاله. چند حرف؟ چهار حرف. ژاله ژاله. یا کلمه موژه. موژه. چند حرف؟ چند بخش شد؟ دو بخش شد. وقتی حرف بندیش میکنیم موژه. چند تا؟ موژه. چند تا؟ چهار حرف شد. خب شاگرده عزیز، این چهار کلمه را در کتابچه‌تان نوشته کنن و طور چوکات هم بخش بندی کنن و هم حروف بندی کننش. خب درس امروز ما کدام درس بود؟ کدام حرف ها بود؟ حرف ژ، صوت نیمه، زوات پوره. گفتم جی کدام شکل دیگه ای ندارم، به تنهایی میتونه یاد اول کلمه بیاد، یاد وسط کلمه و یاد آخر کلمه بیاد. زوات ما همیشه نیمه در اول میاد یا یاد وسط کلمه. مشکل ندرس امروز ندارین؟ یاد گرفتین؟ تشکر از شما.